فصل 4. اسلام پس از رحلت پیامبر. نظر شما درباره درگیری‌هایی که پس از رحلتتان به وجود آمد و منجر به تقسیم مسلمانان به اهل سنت و شیعه شد چیست؟ از این موضوع بسیار متأثر و غمگین شدم. انتظار نداشتم که چنین جدایی رخ دهد. پیروانم نظرات مختلفی داشتند و همین امر باعث شد که دو گروه به وجود بیایند که نتیجه اش دشمنی و درگیری بود و این درگیری هنوز هم ادامه دارد. آرزو دارم که پیروان دینم دوباره با یکدیگر متحد شوند و از آموزه‌های ساده محبت و همزیستی پیروی کنند. صوفیه میگوید که شما اولین مخلوق خدا هستید و تمام پیامبران از نور شما آفریده شدند. آیا این درست است؟ خیر، پیامبران زیادی پیش از من آمده اند و بعد از من هم پیامبران دیگری آمده اند. من پیامبر حقیقی اسلام بودم و پیام‌هایی را که از فرشتگان دریافت می‌کردم برای شما آوردم. من پیام‌هایی از طرف خدا دریافت کردم و کارهای زیادی انجام دادم تا مردم بتوانند کلمات الهی را درک کنند. جبرئیل نزد من می آمد و چیزهای زیادی به من می گفت. خوابهایی می دیدم و روح خدا را احساس می کردم و تلاش می کردم. تمام تلاشم را کردم تا پیام‌هایی را که به من داده شده بود را به شما برسانم. اما من نخستین آفریده خدا نبودم. پیش از من بسیاری آمدند و بعد از من هم بسیاری آمدند. درباره نقش عایشه پس از رحلتتان چه میگویید؟ او بسیار فعال شد و تلاش میکرد مردم را بر اساس آنچه باور داشت آموزه‌های واقعی من هستند هدایت کند. حتی در برخی از جنگ‌هایی که پس از آن رخ داد شرکت کرد. او بسیار فعال بود. سعی کرد بسیاری از آنچه را که فکر می‌کرد آموزه‌های من هستند به نگارش درآورد. او کارهای زیادی برای پیشبرد دین اسلام پس از رحلت من انجام داد. پس از رحلتتان پیروانتان به دو گروه تقسیم شدند. هنگامی که از آسمان به این اتفاق نگاه می‌کردید چه احساسی داشتید؟ من بسیار اندوهگین شدم. در زمان زندگیم احساس می کردم که همه در باورها و آموزه‌های من متحد هستند. کوتاهی من در این بود که رهبری را پس از خود تعیین نکردم. مرگ من نسبتاً سریع فرا رسید. تب و بیماری سختی داشتم که بسیاری از برنامه‌هایم را مختل کرد. میبایست زمانی را اختصاص میدادم تا به روشنی بگویم چه کسانی باید به عنوان رهبران آینده انتخاب شوند و چه افرادی به نظر من شایسته ترین بودند. متاسفانه این اتفاق نیفتاد. در احادیث آمده که شما به مسلمانان توصیه کردید پیش از دعا و درخواست خدا را تسبیح و شکر کنند. همین گفته شده که این شرط لازم برای استجابت دعاست. آیا ممکن است این موضوع را برای ما روشن کنید؟ در آن روزهای آغازین ما تلاش می کردیم پیش زمینه هایی ایجاد کنیم و عادتهایی را در افراد شکل دهیم. به یاد داشته باشید که من درباره دینی نوظهور سخن می گفتم. ما تلاش کردیم دستورالعمل‌های زیادی درباره نحوه نماز خواندن، رفتار کردن یا زندگی کردن افراد در این دین جدید ارائه دهیم. امروزه افراد زندگی‌هایی بسیار متفاوت با آن روزها دارند. ممکن است بدون انجام تمام آن مناسک یا حتی بدون شکرگزاری دعا کرد. اگرچه پیروی از آن آداب در دعا کار بسیار خوبی است، چون خداوند هر کلمه را میشنود و ما گاهی میتوان دعا کرد بدون آنکه همه مناسک و آدابی که نیاکان شما وضع کرده اند انجام شود. آیا قصد داشتید که اسلام به دینی بر پایه محبت و صلح تبدیل شود؟ ما در زمانی که دین اسلام را بنیان نهادیم
در دوران محبت و صلح زندگی نمی کردیم. در آن روزها افراد چندان به آینده دور فکر نمی کردند. اکنون که تجربه بودن در آن سوی زندگی را دارم، امیدوارم که محبت و صلح بخش مهمی از هر دینی باشد. اما وقتی بر روی زمین بودم، اوضاع بسیار بسیار متفاوت بود. آن زمانها بسیار خشن بودند و تنها خشونت می توانست تضمین کند که دین ما پایه‌ای محکم پیدا کند. چرا ختنه به عنوان یکی از سنت‌های اسلامی شناخته می شود که شما پیشنهاد داده اید؟ من معتقد بودم که قربانی فیزیکی باید بخشی از سنت‌های اسلامی باشد و احساس می کردم که ختنه نوعی قربانی فیزیکی است که در مراحل اولیه نیز به آن اشاره شده بود و در آن زمان فکر می کردم که برای دین اسلام نیز مفید خواهد بود. آیا این سنت ختنه از سوی خداوند واجب شده است؟ این عمل مورد پذیرش خداوند است، اما از طرف خداوند واجب نگردیده است. به نظر شما چه کسی بهترین نماینده اسلام پس از وفات شما بود؟ هر 4 نفر از یارانم فکر می کردند که اسلام را به شیوهی که من خواسته بودم نمایندگی می کنند. من احساس می کنم که ابوبکر شاید بیشتر به آموزه های من نزدیک ماند، اما می دانم که هر 4 نفر باور داشتند که مطابق با خواسته ها و راهنمودهای من دین را پیش می برند. پس از وفات شما مسلمانان به 2 گروه جنگجو تقسیم شدند. گروه اول به رهبری دختر شما فاطمه و علی بود و گروه دوم به رهبری معاویه و حمایت همسرتان عایشه. نظر شما درباره معاویه و مبارزه‌اش با علی چیست؟ آرزو می کنم چنین چیزی هرگز اتفاق نمی افتاد. آرزو داشتم درک بهتری از آموزه های من و آنچه برای دین می خواستم وجود داشت. عایشه بسیاری از آموزه های من را می دانست و از طریق نوشته های فراوان از آنها حمایت می کرد. دخترم نیز بسیار به من نزدیک بود و فکر می کرد که آموزه های مرا می فهمد. آرزو داشتم که درباره خواسته هایم و امیدهایم برای آینده دین اسلام واضح تر می بودم. نمی خواستم چنین اختلاف و جنگی پس از رفتنم به وجود آید. من از آن طرف تماشا می کردم، اما در آن زمان خیلی نمی توانستم کاری انجام دهم. آیا تقسیم بین سنی ها و شیعه ها توسط خداوند برنامه ریزی شده بود؟ قطعاً خیر. این نتیجه سوء تفاهم هاست. نتیجه احساسات آنها و احساسات گذشتگان درباره اینکه رهبری دین باید چگونه انتخاب شود. من ترجیح می دادم که این تقسیم هرگز رخ نمی داد. به نظر شما آیا علی نقش مهمی در تاریخ اسلام داشت؟ من احساس می کنم که علی، او فکر می کرد در حال پیروی از فرمانهای من است، اما بسیاری از آموزه ها را همون گونه که من دنبال می کردم اجرا نکرد. با این حال او نقش مهمی در تاریخ اسلام ایفا کرد. آیا درست است که در قرآن اعداد و کلمات به صورت متناسب ذکر شده اند؟ خیر، در بسیاری از موارد این فقط یک تصادف است، با نتیجه کار افرادی که قرآن یا حدیث را به شکل کلمات فیزیکی نوشتند. هیچگاه قصد من این نبود که معانی یا اعداد مخفی به عنوان بخشی از کلمات مکتوب وجود داشته باشد که پیروان من باید آنها را بخوانند و دنبال کنند. من نمیخواستم که کلمات یا اعدادی با معانی پنهان وجود داشته باشد. نیت من این بود که کلماتی که گفتم و نوشته شد قابل فهم باشد و آن کلمات الهام بخش آینده برای پیروانم باشد. در جلسات قبلی گفتید که هیچ چیز از قرآن را با دست خود ننوشته اید. آیا پیام ها را تلاوت می کردید و دیگران آنها را هنگام گفتن شما می نوشتند؟
هنگامی که پیام‌هایی از فرشتگان یا از سوی خداوند دریافت می‌کردم، آنها را برای پیروانم بازگو می‌کردم. پیروانم آن پیام‌ها را می‌نوشتند. هیچگاه در زمان حضورم بر روی زمین تلاشی برای نوشتن دقیق پیام‌هایی که دریافت کرده بودم انجام نشد. در نظر داشته باشید که وقتی با پیروانم سخن می‌گفتم، در واقع در حال تفسیر پیام‌هایی بودم که دریافت کرده بودم و قادر نبودم دقیقاً آنها را به همان صورت بیان کنم که دریافت کرده بودم. زیرا بسیاری از آنها بسیار پیچیده بودند، بنابراین آنها را با واژه‌های خودم بازگو می‌کردم و پیروانم سعی می‌کردند آنها را بنویسند. متأسفانه همه پیام‌ها ثبت نشدند. گاهی اوقات که من سخن می‌گفتم، کسی برای نوشتن حاضر نبود. بسیاری از پیام‌هایی که پس از وفاتم نوشته شدند، از روی حافظه افرادی بود که فکر می‌کردند من چه گفتم. گاهی آنها بسیار دقیق بودند و گاهی نیز نه. طور که فرمودید تنها بخش کوچکی از قرآن پیش از وفات شما نوشته شد. آیا می توانید برآوردی از درصد واقعی آنچه پس از وفات شما نوشته شده بود ارائه دهید؟ می توانم حدس بزنم که شاید تنها حدود 20% از قرآن پیش از وفات من نوشته شده بود. پس از وفات شما تضادهای میان احادیث و قرآن به وجود آمد. این تضادها چگونه شکل گرفتند و آیا شما تفسیر قرآن را بر احادیث ترجیح می دهید؟ من تفسیری را ترجیح می دهم که با سخنان کنونی من هماهنگ باشد. بله، تضادهایی وجود دارد. افراد مختلف بخشهایی از قرآن و همچنین بخشهایی از حدیث را نوشتند و این نوشته ها غالباً بازتابی از خاطرات آنها یا تصوری بود که فکر می کردند من باید آنگونه گفته باشم. هر چیزی که با پیام‌های امروزی که برایتان می آورم همخوانی نداشته باشد، با نوشتارهای گذشته در تعارض خواهد بود. آیا احساس می کردید که پس از وفات شما در اسلام اختلافاتی به وجود خواهد آمد؟ اگر چنین بود، چرا وصیتی با خواسته های خود نکردید؟ خب همانطور که پیشتر به شما گفتم، مرگ برایم غافلگیر کننده بود. من همیشه نسبتاً سالم بودم. کارهای زیادی انجام داده بودم و متوجه نبودم که زمانم به این سرعت نزدیک شده است. این یکی از بزرگترین کاستی‌های من در زندگیم بود که برای آینده دین اسلام طرح روشنی آماده نکردم و مشخص نکردم چه کسی باید راه را ادامه دهد و چگونه باید این مسیر دنبال شود. پس از مرگ علی، نوه شما پسر فاطمه قدرت را به دست گرفت. از آن سوی جهان آیا احساس می کردی که او شایسته ترین فرد برای خلافت بود؟ من فکر می کردم که علی واقعاً توانایی انجام یک کار خوب را داشت. فکر می کردم که بسیاری از پیروانم توانایی به دست گرفتن دین و رهبری را داشتند. من متوجه نبودم که این همه سوء تفاهم در تعالیم وجود داشته است. شکافی که پس از مرگم اتفاق افتاد در آن زمان مرا بسیار غمگین کرد و من هنوز هم ناراحت هستم. برایم دشوار است که تصور کنم که چنین اختلاف‌هایی می‌توانند پس از 1000 سال وجود داشته باشند و بروز پیدا کنند. نوه شما حسن برای جلوگیری از جنگ قدرت را به معاویه یکی از یاران شما واگذار کرد. از آن سوی دنیا آیا این را حرکتی درست می‌دانستید؟ بله، فکر می‌کردم نوه‌ام تمام تلاشش را می‌کرد تا صلح را بین گروه‌های مختلفی که بعد از من به وجود آمده بودند حفظ کند. می‌دانستم که مصالحه لازم است. او نیز درک کرد که در زندگی سازش نیز ضروری است و من احساس کردم که کار درستی را انجام داد.